इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा. خواستم یه خبری رو بهت بدم. یه دوماد میاد، اونم فقط دنبال تو، دنبال رومینه. همزه لطفاً بعدا تماس بگیرید. ببخشید آقا، یه عمویی داره اونجا صداتون میزنه. آره برید. سلام علیکم. علیک السلام. خیلی زود نیومدید؟ من که سر وقت اومدم، اما دوماد شما دیر کرده. میدونی چیه؟ نقشه فرعی اول میاد. برای نقشه اصلی باید منتظر بود. حواست باشه که یه وقت نشه منتظر نقشه اصلی باشی یا جشن کلن تموم شه. به به داداش عظیم، امروز خیلی سرحال به نظر میرسی. حالا بشنو، عروست یه خورده احساساتی شده، اصلا گریهش بند نمیاد. چی؟ نمیدونم، شاید بهش چیزی گفتی. نه، ما اصلا امروز حرف نزدیم. واقعا؟ از حرفش حس کردم که شما اونو ناراحت کردی. نه، من که چیزی بهش نگفتم. آهان باشه، شما یه ذره فکر کن چی شده چی نشده. من برم به مهمونه سلام کنم. سلام علیکم.
अब क्या गिला है तुझे, हम तो हुए जोगी, तस्वीर तेरी कर हासिल हुआ क्या हमें, टूटी तस्वीरें कैसे जोड़ूं मैं, झूठे दावे कैसे तोलूं मैं, इश्क था सच्चा मगर तुम बेजान थे, काश कभी तू समझता मुझे। اینجوری نمیشه. اول شباش. برای چی؟ منظور چیه برای چی؟ خب ما رسم داریم که دوماد به خواهرزنش شباش میده برای نشستن عروس. رومی، من تا حالا در مورد این رسم اصلا نشنیدم. در مورد قایم کردن کفش شنیدم اما این نه. داداش عزیز، تو چه دورانی زندگی میکنی ها؟ چه دورانی؟ الان سال 2020. من علاقه ندارم کفش دومادو قایم کنیم. یالا شاباش منو بده. 50,000 روپیه. چقدر؟ فقط 50,000 روپیه. سریع. مطمئن بیشتر از این نمیخوایم؟ اگه پول زیادی پیشته خب بده. ها؟ یالا. حالا میشه یه ذره مقدارشو کم بکنی؟ نه خیر، جای بحث نداره. کمتر از این نمیشه، اما بیشتر شد اشکال نداره. سریع شاباشو بده. الان دوماده تو هم قراره بیاد؟ آره. اون وقت حنا از حمزه 2 برابر این پول میگیره. من اصلا نگران اون مسئله نیستم. شما شاباش منو بده. بقیهش به من مربوط نیست. سریع. باشه بعدا حرف میزنیم. الان همه دارن ما رو داداش هزینه مشکلت چیه؟ سریع پولو رد کن بیاد. رومی، اما الان اون مقدار گوش پولو کن چی میگم. لباسم خیلی سنگینه. همه شبا نمیتونم اینجا وایسم. پولو رد کن بیاد. بذار مامان بابا بیان. من الان پیشم اونقدر پول نیست رومی. خب دنبال مامان بابات بگرد دیگه. من نمیذارم عروس توی جایگاه بره. شنیدم ازم دلخوری. نه خیر، دلخور نیستم. پس چرا انقدر دماغی؟ من درک میکنم. توی دلت خیلی چیزا برای نگرانیه. خب طبیعیه، پیش میاد. داری خونه تو ول میکنی، عزیزان تو ول میکنی، خونه یکی دیگه میری. اصلا راحت نیست. و تو خونه ای که داری میری اصلا اونجا اذیت نمیشی. اینو من تضمین میکنم. این قول من به توه. توی خونه من اذیت نمیشی. و در ضمن
امروز 2 مسئولیت داری. الان دوماد رومیسا قراره بیاد. جوری که این داره این ور اون ور میچرخه، وقتی دوماد با خانوادش بیاد تو باید حواست بهش باشه. میپرسم خواهر، پس دوماد رومیسا کجاست؟ الان قراره بیان. 1 ساعته دارین همینو میگین، دیگه چقدر میخواین منتظر باشین؟ نه خیلی منتظر نمیمونید، به زودی قراره بیان. سلام علیکم. سلام علیکم. حالتون چطوره؟ خوب هستید؟ یه لحظه الان برمیگردم. دخترم برو داداشتو صدا بزن. برو یه لحظه صبر کن. رومیسا، بله خاله. دخترم چی شده؟ پس دوماد تو کو؟ نمیدونم خاله، منم نمیبینمشون. حتما توی راه. ببینید چی میگم. از کی چشمم به شما دوتاست؟ همش دارید پچ پچ میکنید. یه ذره سنگین باشید. ناسلامتی عروس دومادید. مردم چی میگن؟ تو نگران ما نباش، به خودت فکر کن. نقشه اصلیت کجا مونده؟ چرا هنوز تشریف نیاورده؟ داداش عزیزی میدونید چی فکر میکنم؟ اون ترسیده و فرار کرده. با دیدن رفتارای من تصمیمشو عوض کرده. داداش داری میخندی؟ من اینجا دلشوره دارم. میدونی اگه نیاد چی میشه؟ بابا صدیقی مجبور میشه اینجا اعلام کنه آیا کسی هست که دست دخترمو بگیره؟ حالا ببین چی میگم. من همه پسرای این جمعو با دقت برانداز کردم. ماشاءالله یکی از یکی زشت‌تره. پس هر کی من گیرش بیام یعنی اون لاتاری برنده شده. اصلا این اتفاق نمیفته. بابات هم قرار نیست کاری بکنه. نه همزم الان میرسه. حتما تو راه. شاید. باشه تو نگران نباش. دیگه بشین. بشینم؟ آره بشین. تنها بشینم؟ آره خب حتما خیلی خسته شدی. راحتی؟ آره خیلی راحتم.
ببخشید دخترم، بیا اینجا. من تو رو فرستادم که داداشتو صدا بزنی. چی شد؟ در اتاقشو زدم، صداشم کردم، اما هیچ جوابی ازش نیومد. آخه پشت سر هم دارن زنگ میزنن. مامانت حاضر شده؟ آره حاضر شده. مطمئنی؟ آره من لطفاً برم ببینم. برو ببین. धीमी धीमी आहटे तेरी आज भी दे सदाए पर जो जख्म दिल में छुपे बैठे कैसे इनको इश्क किया मैंने, हाँ मैं हारी मैं हारी मैं हारी. تو برو یه خورده با رومی حرف بزن. من برم عمو رو ببینم. मैं हारी मैं हारी मैं हारी. آبجیت اومد و فامیلاش اومدن. دوماد اومد. بالاخره اومد. هی چرا اینجا نشستی؟ پاشو، نمیخوای از دوماد پول بگیری؟ پاشو. هی تو که اینجا میخوای سنگین بشینی، زود باش، عجله کن، دیگه زمان نشستنی تموم شده. من میرم داخل، باید منو بیاری. بفرما داداش، عروستم اومد. تو همینجا وایسا. یه لحظه برو عقب لطفا. چی شد؟ یه ذره برو عقب لطفا. چی شد داداش حزین؟ ماما خب الان همون رسم انجام میشه که چند دقیقه پیش انجام دادیم. چی کار باید میکردیم؟ باید شاباش میگرفتیم. درسته، انجام بدید، هیچ مشکلی نیست. خب بفرما. و هیچ عجله‌ایم در کار نیست. همونقدر پول درخواست میکنی که من به اونا دادم. خب شروع کن، موفق باشی. زود تمومش کن باشه. نگران نباش. هر چقدر که سعی میکنی از من دور باشی، کائنات تو رو به همون اندازه نزدیکم میاره. میدونی چیه؟
اون مدتی که چشم رو هم بودی و دلهرم داشتی به من آرامش میداد. اگه امروز اینجا نمی اومدم پس بدون که مجازات تو تموم میشد. اما متاسفانه این ممکن نیست. چقدر طولانی مذاکره میکنم. میدونی چیه؟ این چیزا خیلی سریع میتونه تموم بشه و همش به تو بستگی داره. بالاخره کنار اومدن یا نه؟ من فکر نمی کنم. وای برید اونور یالا. ببین آقا، بهش 50,000 روپیه بده باشه. معامله خوبیه، ضرر نمیکنه. منم از داداش از این 50,000 روپیه گرفتم. لطفاً بهش 50,000 روپیه بده. دیگه خسته شدم، نمیتونم وایسم. لطفاً. راستش برای نگه داشتنم خیلی بیشتر از این مقدار لیاقتشو دارید. اما فعلا همین مقدار درسته. زویا، پول. آفرین، عالی شد. آفرین به همسرم. 50,000 روپیه پول نقد. بگیر. حالا میتونم تو جایگاه هم بشینم؟ حتما. همچنین معذرت میخوام برای مشکلات. من دلداری دروغکی نمیتونم بدم. ببین تو هیچ وقت زن داداشم نمیشی. ببین دخترم، من میتونم درک کنم. برای هیچ دختری اینقدر راحت نیست که توی یه لحظه خونه پدر و مادرشو ترک کنه و بیاد خونه یکی دیگه زندگی کنه. اما دخترم، ازت انتظار دارم تو این خونه رو و آدمایی که توی این خونه زندگی میکنن و خانوادت بدونی. ما طرفدار عشق و محبتیم. ما را با محبت و احترام میشه قانع کرد، نه با غرور و لجبازی. و اگه این موضوع درک کنیم برای هممون خوب میشه. و موند حرف عظیم، اون برای زندگیش اصول قوانینشو داره. واقعا قلب مهربونی داره. اون کار اشتباهی نمیکنه دخترم. از اشتباه کردنم خوشش نمیاد. الان تو ناموس اونی و من کاملا مطمئنم اون ازت محافظت میکنه.
و من از تو هم انتظار دارم که برای نگه داشتن آبروش هیچ کم و کسری نذاری. پس تلاش کن اون ازت هیچ شکایتی نداشته باشه و زندگی خوبی کنار هم داشته باشی. خوشبخت بشی. الله اکبر. خدا رو شکر همه چی به خیر گذشت. خدا رو شکر. هر دوتاشون خوشبخت بشن. آمین. خدا به خیر کنه. رومی الان چرا زنگ میزنه؟ الو. الو بابا، شما داروهاتون رو خوردید؟ تو این وقت شب برای این زنگ زدی؟ بابا داروهاتون رو خوردید یا نه؟ آره دخترم، خوردم. باشه، خدا نگهدار. بعداً با هم حرف میزنیم. شب بخیر. داروهاتون رو میپرسید؟ یه لحظه بفرمایید. یالا برش داره دیگه، هوا خیلی گرمه. برش داره دیگه. منو ببخش. وای منو ببخش. من خندمو نمیتونم کنترل کنم. اشکالی نداره، اشکالی نداره. خیلی باحال بود. عادت ندارم که خواب ببینم. مخصوصا با چشم باز که به هیچ وجه. اما که خوابی رو دیدم، این که تو هم سفر من میشی و حالا اگه برای تعبیر شدن اون خواب من خودم خوششانسترین آدم این دنیا بگم، پس اشتباه نگفتم.
توی هر غم و شادی، پستی و بلندی زندگی من کنارتم. هر چقدر که تو توی این رابطه مسئولیت داری، منم به همون اندازه دارم. از اینکه وارد زندگیم شدی خیلی ممنونم. هنوازی. این که میبینم اسم اون کنار اسم یکی دیگه اومده خیلی اذیتم میکنه. این درد هیچکی به جز من نمیفهمه. امشب شب خیلی سختی خواهد بود. امشب برای اونم خیلی سخت میگذره. برای کسی که فریب دادن راحت باشه، دیگه براش همه چی راحت و آسونه. اجباری که به شده رو فریبکاری برداشت نکن. چه اجباری؟ بگو. دوست داشتن به امتحان نیاز داره، اما عشق به فداکاری. اون عاشقی که از در پشت سر فرار میکنه و سلاحش رو زمین میندازه، به اون بازنده میگن. ببین، تو برای سهم عشق خودت فداکاری کن. اونو ببخش. میبخشیدمش. حتما اونو میبخشیدم. البته اگه اون حمزه‌ای بودم که ادعای عاشق بودنشو داشتم. اما این حمزه‌ای که جلوته، پیش حنا به جز نفرت چیز دیگه ای نیست. خب این وسط تقصیر رومی چیه؟ چون اون خواهرشه. جشن ولی من با چهره خندون باید ببینمت شاید. इश्क किया मैंने हाँ मैं हाँ